My name is Princess Lele. سلام، ما داریم برای بار دوم میریم سمت پیترگوف با قطار و همونطور که میبینید من تنها نشستم به خاطر اینکه خیلی دیر سوار قطار شدیم و مجبور شدیم که من و ژنیا جدا از هم بشینیم و تنها صندلی خالی همینطوری رو به روی هم بودن. پیترگوف همونطور که قبلا توی ولاگ قبل براتون توضیح داده بودم که ما پارسال تقریبا اومده بودیم، یکی از شهرهای خیلی قشنگ نزدیک سن پترزبورگ که واقعا جای توریستی و خیلی خوشگلیه و این سنجابی که می‌بینید من برای اولین بار بود که از این فاصله نزدیک داشتم می‌دیدمش و خیلی برام جالب بود. اینجا تقریبا از سن پترزبورگ که شهر ما حساب میشه که اونجا زندگی می‌کنیم در واقع نیم ساعت میشه گفت فاصله داره با قطار که من لینکشون میذارم این بالا برید ببینید اگه ولاگ قبلی رو ندیدید، چون اونجا خیلی اطلاعات خوبی در مورد پیتر گفتم که دیگه نمیخوام تکراری بگم دیگه. اونو حتما نگاه کنید. اگه سوال دیگه ای داشتید حتما تو کامنت ها ازم بپرسید. در همین حد یه یادآوری میکنم فقط که برای کسایی که برای اولین بار دارن نگاه میکنن بدونن که اینجا کلا یه کاخ سلطنتی خیلی قدیمیه که ملکه و پادشاه و خانواده‌اش اینجا زندگی میکردن و خیلی بزرگه و خیلی جاهای قشنگ و دیدنی زیادی داره که اصلا امکان نداره تو یک روز شما بتونید همش رو ببینید. سلام بچه‌ها، ما اومدیم دوباره پیترگوف برای بار دوم و اینجا خلیج فنلانده یا به روسی بهش میگن فینسکی زلیف، رایت بیبیچکا. فینسکی زلیف میشه بی، فکر میکنم به انگلیسی یعنی خلیج، نه خلیج نمیدونم یادم رفت ولی فکر میکنم همینه. خلیج فنلانده قشنگ فکر میکنم به دریای بالتیک راه داره اگه اشتباه نکنم دیگه. خلاصه کنار پیترگوفه دیگه این دریای آبی که هست. حالا تو نقشه نگاه میکنم دقیقشو براتون مینویسم اگه اشتباه گفته باشم. فکر میکنم به دریای بالتیک راه داره و الان نشستیم، یعنی منتظرم که دوستم کیمیا بیاد و دارم فکر میکنم که چقدر واقعا بده که یک نفر منتظر باشه برای یکی. ببین من اصلا نمیخوام بگم من خیلی آدم آن تایمی اما ولی واقعا فکر نمیکنم انقدر مکرر شده باشه یکی رو مدام هی معطلش یعنی منتظرش بزنم و خیلی اعصاب خورد کنه این قضیه. به نظرم که این ماجرا باعث شد که یکم به خودم بیام. میدونم یه وقتایی ممکنه یه مشکلات خاصی پیش بیاد ولی وقتی همیشه اینطوری میشه یه جورایی دیگه انگار خودت داری تلاش نمی کنی برای اینکه آن تایم باشی دیگه. خلاصه که میگم این اتفاقایی که این مدت اخیر افتاد و همش با هم قرار می‌ذاشتیم هی دیر می اومد باعث شد به این فکر کنم که چقدر رفتارم زشت بوده. گاهی اوقات آدم‌ها رو معطل می‌کردم و میگم یکی دو بارم نداره ولی وقتی خیلی عادتت میشه خیلی بده و من خیلی شده بود قبلا واقعا این کارو کرده بودم و خیلی دیگه بیشتر به این قضیه فکر میکنم و سعی میکنم که خیلی زودتر از اون چیزی که برنامه ریزی شده حاضر باشم که زودتر برسم بهتر از اینه که دیر برسم که اون طرف بخواد معطل من بشه یا برنامه اون بخواد تغییر کنه یا اصلا یه وقتایی کنسل بشه. نرسیم به اون جایی که مثلا سر یه ساعت خاصی ممکنه شروع بشه یا مثلا ببندن زود. شاید میدونی خیلی چیزا میتونه تغییر کنه چون مثلا حتی اگه یک نفرم باشه یه گروه آدم هم نمیگم و فقط یک نفر آدم باشه که بگی بذار یکم بیام جلوتر، احساس میکنم خیلی دوریم و آی کانتکت نداریم.
خب فکر کنم اینجا بهتره، یکم نزدیک‌تریم به هم، یکم احساس صمیمیت بیشتری میکنم و میتونم ببینمتون حتی. آره داشتم اینو میگفتم که حالا مثلا یک گروه آدم اگه منتظر بذاری واسه اینکه دیر کردی خودت که خیلی بدتره، اون هیچی. حتی یک نفرم قرار باشه که ببینی، همون یک نفرم قطعاً تلاش کرده و یه سری شاید برنامه‌هاشو عقب جلو کرده، شاید چه میدونم مثلا یه کاری می‌خواسته بکنه اون کارشو سریع‌تر کرده، یعنی سرعتشو برده بالاتر از حالت عادی، چون قول دادیم به هم دیگه که مثلا سر ساعت 1 همو ببینید. و من چرا نفس میزنم و اینکه آره خیلی بده که تو اینو در نظر نگیری که اون آدمه به خاطر اینکه قرار بوده تو رو ببینه، به خاطر برنامه‌تون یه سری کاراشو هول انجام داده، چه می‌دونم میخواد غذا درست کنه بخوره، مثلا میخواد لباسشو تمیز کنه، موهاشو درست کنه، آرایششو بکنه. حالا دخترا که خیلی دنگ و فنگ دارن اونو درک میکنم، خود منم خیلی شده تا حالا که یهو لحظه آخر نظرم عوض میشه، لباس همون کلا تغییر بدم، یهو چه میدونم تصمیم بگیرم مثلا یهویی چه میدونم زودتر غذامو بخورم، یهو دیدم خیلی گشنمه و اینا، یهو مثلا ببینم فلان لباسم که می‌خواستم بپوشم مثلا کثیف بوده، مجبور شدم فکر کنم یه چیز دیگه بپوشم که باعث یکم زمان نیاز داشته باشم. و خلاصه که میخوام بگم وقتی با هم قرار میذاری، حتی اگه یک آدم قرار باشه ببینی، اون آدم اگه آدم درستی باشه و نخواد رو مخت بره و براش یعنی تایم تو و کلا تایم خودش و تایم تو ارزش داشته باشه و فکر کنه به این قضیه، سعی میکنه که خودشو سر وقت برسونه به نظر من. و اینکه تو خیلی بیخیال بشینی تا لحظه آخر، یا مثلا حالا بگی حالا یه چیزی میپوشم تا لحظه آخر، ولی بدونی تو خودتو میشناسی، میدونی آدمی که خیلی ممکنه تایم زیادی ازت بگیره انتخاب لباس، تایم زیادی ازت بگیره چه میدونم یه حموم رفتن، مثلا یه سری شرایطو از قبل میدونی یهویی نیستش، تو دیگه خودتو شخصیت خودتو میدونی چه جوریه دیگه. مثلا من میدونم چه میدونم واسه آرایشم حداقل نیم ساعت نیاز دارم، خب این یه چیزی که همیشه همینه، مینیمومه، ممکنه بیشتر شه ولی کمتر نمیشه. خب اون نیم ساعت رو من حداقل 35 دقیقه در نظر میگیرم، میدونی 40 دقیقه در نظر میگیرم که وقت به جای اینکه وقت مثلا زیاد کم به جای اینکه کم بیارم زیاد آوردم، اوکی میدونی چی میگم دیگه. خلاصه اینطوری دیگه احساس میکنم که آدما باید واسه وقت همدیگه ارزش قائل بشن، چون من خودم میذارم، من خودم رو جای طرف میذارم و احساس بدی بهم دست میده اگه بخوام براش احترامی قائل نباشم، واسه اینکه چه میدونم برنامه‌اشو به خاطر من ممکنه یا کنسل کرده یا تندتر یا تایمشو جابجا کرده، میدونی. و اینکه خیلی زشته دیگه و خیلی حس بدی پیدا میکنه طرف وقتی سر وقت میرسه. حتی شده من همیشه میگم 5 دقیقه 10 دقیقه زودترم خودمو میرسونم، بعد میری ببینی اون طرف گذاشت 1 ساعت دیگه اومد، نیم ساعت دیگه اومد، اصلا میدونی. بعد درسته شاید هم معذرت خواهی خیلی بکنه، احساس پشیمونیشو ببینی، ولی چه فایده دیگه، تایمی که نباید میگذشته گذشته. چه میدونم اون برنامه‌ای که داشتید استپ با استپ انجام بدید دیگه ممکنه اونطوری که می‌خواستین پیش نره، چون تایم کمتری دارین. و دیگه اینکه اعتماد تو هم نسبت به اون آدم کمتر میشه، میدونی. من خودم اینجوریم، احساس میکنم روی این آدم مثلا روی سری چیزا که به تایم بستگی داره دیگه خیلی نمیتونم حساب بکنم، چون انگار خیلی جدی نیست، میدونی. اصلا کلا هر رفتاری توی هر آدمی به نظر من فقط یک چیز سطحی نیست، یعنی هر کاری هر آدمی میکنه، یا هر مدل صحبت کردن، هر مدل لباس پوشیدن، هر مدل غذا خوردن، هر چیزی، میدونی، انگار فقط سطح نیست واسه من، یه سری چیزای دیگر رو انگار باز میکنه واسم. نمیدونم واسه شما هم اینطوریه یا نه، نمیدونم چجوری راحت تر توضیحش بدم که بفهمید. خیلی فلسفی شد. همین، فقط خواستم بگم که خیلی سعی کنید که آدما رو معطل خودتون نکنید. خیلی حس بدیه. من الان از کی منتظرشم، انقدر دیر شد که دیگه مجبور شدیم خودمون با ژنیا چون هستیم توی ایستگاه قرار بود همو ببینیم، ولی دیگه مجبور شدیم بیایم زودتر، چون خیلی بعد میشستیم اونجا و خیلی حوصله‌مون سر میرفت توی ایستگاه قطار. و دیگه گفتیم حداقل بیایم اینجا از فضای قشنگ اینجا استفاده کنیم، به جای اینکه بشینیم تو جای تنگ و شلوغ و گرم و میدونی بورینگ پر سر صدا. اینجا حداقل طبیعت هست، هوای خوب هست، عکس میتونیم بگیریم، من میتونم با شما توی فضای قشنگ صحبت کنم، درد و دل کنم.
الان اومدم اینجا یهو دیدم اصلا کلا توی محوطه به این گردگی یه پارک خیلی بزرگ، یه پارک نیست چند تا پارک کنار همه تو پیتر گفت دیگه. اصلا آنتن ندارم، نه نتم کار میکنه نه آنتن دارم که بهم زنگ بزنه مثلا بخوایم بگم کجا بیاد دقیقاً. تا حالا اینجا نیومده که، خودم دومین باره، حتی نمیتونم دقیق بهش آدرس بدم که کجا بیاد. خلاصا با هزار بدبختی میتونیم با هم الان ارتباط داشته باشیم. بعد جدا از این که حالا مثلا یه 40 دقیقه‌ای هم دیرتر از من راه افتاد قطارش چون دیر رسید دیگه. خلاصا اینطوری دیگه بده، نکنید، سعیتون رو بکنید سر وقت برید، حتی شده زودتر برید، 10 دقیقه آقا، یه ربع زودتر برید. قرار نیست حتما یه کار، یعنی یه قرارداد و یه میتینگ کاری خیلی رسمی و مهم باشه با یه آدم خاص، نه، حتی با دوستای صمیمیتون به نظر من خیلی زشته که این کارو همیشه بکنید. اصلا این عادت بعدو از سرتون بیرون کنید. چرا باید دیر برسی؟ سعی کن زودتر برسی. خلاص همین. این مجسمه فکر میکنم یکی از تارهای روسیه است که مردم اعتقاد دارن که اگر سکه بندازی پاش آرزویی که داشته باشی برآورده میشه. همونجور که میبینید مردم دارن سکه‌های مختلف میندازن که شاید آرزوشون رو برآورده کنن. بچه‌ها من پارسال که اومده بودم اینجا وقتی دیدم که از این لباس‌های سلطنتی و ساعتی به مردم اجاره میدن که باهاش بتونی عکس بگیری و اینا، انقدر ذوق کردم که اصلا حد و حساب نداره و به خودم و به ژنیا گفتم و قول دادم که دفعه بعد حتما من این رو میپوشم و عکس میگیرم که دیگه این دفعه این کارو کردیم دیگه و واقعا یکی از بهترین تجربه های زندگیم بود. Hello, Princess Jasmine is here. Princess Lele. You look like Belle. Belle, oh. خب Oh my god. Hi, my name is Princess Lele. دیگه الان میبینید که من چقدر دارم با این لباس و با خودم حال میکنم و برای خودم مانور میدم، جولان میدم، میچرخم، میرقصم، به مردم لبخند میزنم و مردم بهم با حسرت نگاه میکنن انگار که یک ملکه واقعی در لباس ابریشمی و گرون قیمتم که این کاخم خونمونه و منم ملکه اینجا. خیلی داشت بهم حال میداد، ولی واقعا یکی از آرزوهای میگم از بچگیم بود که من یه روزی همچین لباس با شکوه و پرنسسی تنم کنم و بتونم باهاش توی یه جای به این قشنگی قدم بزنم، برقصم، فیلم بگیرم، عکس بگیرم. وای وای، یعنی انقدر من خوشحال بودم. فکر نمی‌کردم یه لباس بتونه انقدر حال منو خوب کنه. خیلی خوشحالم از این کاری که کردم. یعنی واقعا اولش نمی‌کردم چون یکم قیمتش گرونه، مثلا زیاد شاید ارزش نداشته باشه کلا واسه 20 دقیقه. ولی واقعا داشت.
از خوشحالی Okay, rotate back. Do you understand that we have not Yes, a lot yes, of yes. Do it. heat there? دیگه اینجا واقعا ژنیا دست من قاطی کرده بود، انقدر که من داشتم تکون می‌خوردم و ورجه بوجه می‌کردم و خوشحالی می‌پریدم این ور اون ور و نمیتونست یه عکس خوب ازم بگیره، همه عکسام تار میشد. واقعا نمیتونستم رو پا بند بشم. چتر تو بگی. I guess. همینو گرفتی بودو. احساس میکنم که ورتیکال بود بعضیاش، ولی ببریم از همینجا دوباره. اون دختری که اینجا کار میکرد و این لباسا رو اجاره میداد با من خیلی صمیمی شد و چون دید انگلیسی میتونم صحبت کنم خیلی خوشحال شد که یک توریست انگلیسی زبان دارن بالاخره، چون همه اینجا هندی ان یا چینی ان و اینا کسی انگلیسی زیاد نمیتونه صحبت کنه و خلاصه که خیلی با دختر صمیمی شدیم و به من اجازه داد که از تمام اکسسوری‌ها استفاده کنم. اکسسوریای دیگه منظورم مثلا چتر و تاج و کلاه و چیزای مختلفی یا مثلا باد بزن و اینا که باید دیگه شو انتخاب می‌کردی در واقع که با لباسات عکس بگیری و اینا، ولی من گفتم میشه از بقیه‌شون هم استفاده کنم و گفت آره چرا که نه و من حتی فکر کنم بیشتر از 20 دقیقه لباس تنم بود و از تمام چیزایی که وجود داشت استفاده کردم و با همشون عکس و فیلم گرفتم. خیلی خوش گذشت، خیلی. به تمام دخترای سرزمینم و حتی غیر سرزمینم پیشنهاد میکنم که یک بار این تجربه رو بکنن تو زندگیشون. یعنی یک بار حس پرنسس بودن یا ملکه بودن رو حتی شده واسه تایم کوتاهی تجربه کنید، چون خیلی خوش میگذره، خیلی. این لباسا رو نیم ساعت یا در واقع 20 دقیقه‌ای 2500 روبل میدادن که پارسال یادم ما اومده بودیم 2000 روبل بود، یعنی 500 روبل اومده بود روش و واقعا به نظر من برای 20 دقیقه خیلی گرونه، اما تجربهش میارزید و خیلی الان خوشحالم که این کارو کردم. خیلی دوست داشتم که ژنیا هم پایه بود با من میومد لباس میپوشید و کاپلی عکس میگرفتیم چون خیلی بامزه تر میشد. قبول ندارین؟ نگاه کنین آقا و خانم چقدر بامزن.
I hope you can see this rainbow, guys. I don't know, but it's really beautiful. No, it's not visible. ای بابا ژنیا رفت جلوی جلو. بریم جلو. Here comes the sun. تیریریری. Here comes the sun. I told you. И не вздумайте выключать ваши смартфоны, потому что для вас, для всех вдохновленных, замудоханных на фонтанах, наша русская народная песня «Титаник». Ребята, никаких понтов, слушаем очень внимательно. Все нюансы, все мини-измы, все, что там будет, тонкости, что были у Селин Дион, здесь все будут. Вы не должны услышать. Внимательно слушайте. Внимательно слушайте. Думайте выключать ваши смартфоны, потому что следующая песня никакая не песня. Это тест, это проверка на гены, русские мы или гей-рома. Сейчас узнаем.
guess. He has a lot of money for one day. He can even, for example, buy this ice cream for 900 rubles. I guess he's rich enough. I think he was more rich than you even. Oh, is it possible? It was so funny. Wow. Now you want to make money by these strange movements too. Maybe people will pay for you. People. لازمه من یه توضیحی راجع به ماجرای اینجا بگم که داریم در موردش میگیم میخندیم. داستان این بودش که کیمیا وقتی که میاد توی این محوطه پیترگوف، خب یه جای توریستیه دیگه، همه چی میتونه خیلی خاص و گرونتر از جای دیگه شهر باشه، چون خب خیلی توریست میاد اینجا و طبیعیه. فکر کنم همه جای دنیا همینه، جاهای توریستی مواد خوراکی نوشیدنی اینا معمولا گرونتره. بعد ما خیلی وقت بود که دنبال از این بستنی قیفیا که نونیه توش، حالا یا بستنی ماشینی دستگاهیه یا بستنی مثلا اسکوپیه بودیم، یعنی خیلی کیمیا دلش می‌خواست یه بار اون بستنیا بخوره. بعد نشده بود دیگه، روزای آخری هم بودش که اینجا پیش ما بود و اینا تو سن پترزبورگ بود. بعد دیگه اینجا که دیدیم هوا هم خیلی گرم بود، تا بستنی رو دید گفت من باید بخورم، یعنی اینجا دیگه بهتر از این دیگه نمیتونستم چیزی بخوام از خدا که الان جلوم سبز بشه و بستنیه. دیگه رفت و صفم بود، تو صف وایساد و من گفتم من نمیخوام، من دلم بستنی نمیخواد و اینا، تو برو بگیر که خیلی دلت میخواست و اینا. رفت خرید، آقا 900 روبل، تقریبا 1000 روبل فقط پول بستنی فسقله داد. البته بستنیش یکم بزرگتر از حد معمولی بود، اما بازم 900 روبل خیلی زیاده، یعنی تو با این پول میتونی غذا بخوری، یه غذای خوب بخوری توی رستوران خوب و مثلا لاکچری. و این خیلی بود و نمیدونست، مثلا قیمتش یه جوری نوشته بودن که گیج کننده بود، بعد مثلا انگار مثلا اسکوپی نوشته بودن، بعد این نمیدونست که کل بستنی خیلی گرونتر میشه. رفته بود فکر کنم 2 تا 3 تا اسکوپ هم گرفته بود، نمیدونم چرا عکس هم نگرفت حداقل با اون بستنی گرون قیمتشه. یه فیلمی نداریم ازش که نشونتون بدم. قیافش خوب بود، طعمش هم انگار خوب بوده، میگفت من با لذت خوردم، شایدم چون گرون بوده داشتم لذت می‌بردم، نمیدونم. ولی در کل ما کل روزو داشتیم با ژنیا و خود کیمیا هی به این موضوع اشاره می‌کردیم و هی اینساید جوک درست می‌کردیم راجع به این قضیه، هی یادش بندازیم که چه اشتباهی کرد که انقدر پول بستنی داد. و داشت اینجا ژنیا میگفتش که این آقایی که داشت میزد تو خیابون انقدر کیسه‌اش پر از پول بود، اون چیزی که گذاشته بود رو زمین پر از پول بود، پولای با ارزش، قشنگ مشخص بود که چقدر مردم بهش پول دادن، که داشت میگفت فکر کنم این آقاه انقدر وضع مالیش خوبه که فکر میکنم حتی میتونه به راحتی یک بستنی 900 روبلی بخره و بخوره. و این فقط یکی از جوکایی بود که مثلا گفت. کلی ما هی مسخره بازی در آوردیم و راجع به این قضیه هی یادش می‌انداختیم، هی بیشتر دردش میگرفت کیمیا، هی اون زخمی که خورده بود، اون خنجری که به اصطلاح پشت خورده بود، هی داشت بیشتر اذیتش میکرد و خیلی خنده‌دار بود و همین دیگه. آره بعد داشتیم میگفتیم آخرش که آره اصلا انگار این آقای حتی از تو هم از ژنیا هم مثلا درآمدش بیشتره در ماه، انگار که مثلا حالا ژنیا دیگه خیلی پول داره، جزء قشر مرفه جامعه است و خیلی داستانش جالب بود واقعا. خیلی بعد سر همین قضیه هم شد اتفاقا که خیلی کیمیا ناراحت بود. قبل اینکه ما این لباسا رو پیدا کنیم و من یادم بیفته که اصلا همچین جایی هست میتونیم لباس بپوشیم و اینا، این بستنیه رو خریده بود و خورده بود و اینا دیگه. بعدش انقدر پول اونو داده بود نداشت که بخاطر حالا بیاد یه مقدار زیادی مثلا 2500 تومان بده به خاطر لباس و اینا. و این بیشتر داشت هرسش میداد که من چرا یه بستنی مسخره رو انقدر خرج کردم که الان دیگه نتونم بیام با تو لباس بپوشم. و خیلی ناراحت بود و من خودم خیلی ناراحت بودم که چرا اینطوری شد و اینا دیگه. حالا قسمت بود که تنهایی تنم کنم، نه ژنیا اومد پوشید، اون که اصلا علاقه به این کار نداره، نه کیمیا میتونست دیگه بعد از اون هزینه هنگفتی که بابت یه بستنی کرد فقط اونجا. اینم گفتم حواستون باشه اگه یه روزی رفتید اونجا بهتره بستنی نخورید، یعنی میتونید همون بستنی رو توی یه جای دیگه شهر با یه قیمت خیلی ارزونتر، مثلا اون اگه نزدیک 1000 روبل شما میتونید با 100 روبل فقط یه بستنی خوشمزه بخورید و خنک شید و خوشمزه هم خواهد بود، نگران نباشید. We found the mirror.